سلام خدمت شما دانش آموزان عزیز. در این ویدیو قصد داریم در مورد کمیت اندازه‌گیری طول صحبت کنیم. ما 7 نوع کمیت اندازه‌گیری داریم که شامل طول، سطح، حجم، جرم، زاویه، زمان و دماست که برای تبدیل واحدهای طول از 2 روش استفاده می‌کنیم. یکی از روش‌های ما استفاده از پلکان تبدیل واحده که این شامل کیلومتر، هکتومتر، دکامتر، متر، دسیمتر، سانتیمتر و میلیمتره که از سمت چپ از بزرگ به کوچیک مرتب شده. در این پلکان 2 واژه هکتومتر و دکامتر واژه‌های جدیدند که لازمه در این مورد صحبت کنیم. واژه هکتومتر به ازای هر 100 متر اصطلاحی به کار میبریم به نام هکتومتر و به ازای هر 10 متر اصطلاح دکامتر رو به کار میبریم. پس هر هکتومتر 100 متره و هر دکامتر 10 متره. هر 1 سانتیمتر برابر با 10 میلیمتره. پس هر 6 سانتیمتر 60 میلیمتره یا همون 6 ضرب در 10. 1 متر برابر با 10 دسیمتره. پس 7 متر میشه 70 دسیمتر. کم کم دارین به یه الگو نزدیک میشین. 1 دکامتر برابر با 10 متره. پس 4 دکامتر میشه 40 متر. 1 هکتومتر 10 دکامتر. پس 3 هکتومتر میشه 30 دکامتر. 1 کیلومتر میشه 10 هکتومتر. پس 2 کیلومتر میشه 20 کیلومتر. همونطور که متوجه شدین برای تبدیل سانتیمتر به میلیمتر عدد سانتیمترمون رو ضرب در 10 میکنیم. برای تبدیل دسیمتر به سانتیمتر و همچنین متر به دسیمتر، دکامتر به متر، هکتومتر به دکامتر، کیلومتر به هکتومتر میایم عددهای واحدمون رو 10 برابر میکنیم. پس طبق این الگو برای تبدیل کیلومتر به هکتومتر، هکتومتر به دکامتر و دکامتر به متر و از متر به دسیمتر و از دسیمتر به سانتیمتر و از سانتیمتر به میلیمتر کافیه که در 10 ضرب کنیم و برعکس از میلیمتر به سانتیمتر تقسیم بر 10. پس از سمت راست یا از واحدهای کوچک به بزرگ تقسیم بر 10 و از واحد بزرگ به کوچیک ضرب در 10 میکنیم. حالا اگر فاصله بین واحدامون از یه دونه پله بیشتر بود، مثلا از کیلومتر میخوایم به دکامتر یا از متر به سانتیمتر بخوایم تبدیل کنیم، نگاه میکنیم پله بعد از واحدمون، یعنی از متر میخوایم به سانتیمتر بریم، پله بعدمون چیه؟ دسیمتر و سانتیمتر. چند تا پله است؟ 2 تاست. پس از متر به سانتیمتر 2 تا پله است. پس من 10 ضرب در 10 همین 1 متر 10 دسیمتره. 1 دسیمتر هم 10 سانتیمتره. پس 1 متر میشه 10 ضرب در 10 یعنی 100 سانتیمتر. پس کافیه این پله ها رو بشماریم. از بعد از خود واحد نگاه میکنیم چند تا پله است؟ 2 تا. پس ضرب در تعدادشون میکنیم تا ببینیم چند تا 10 سر راهمون قرار گرفته. یا از کیلومتر به متر، از کیلومتر میخوایم برسیم به متر، ببینیم 1 2 3. پس ضرب در چند میکنیم؟ 10 ضرب در 10 ضرب در 10 یعنی ضرب در 1000. و از متر به میلیمتر بگیم 1 2 3. پس میشه 10 ضرب در 10 ضرب در 10 میشه 1000. پس هر پله ما ضرب در 10 میشه. اگه 3 تا پله بود ضرب در 1000، 2 تا پله بود ضرب در 100 و 1 پله بود ضرب در 10 میکنیم. این روش اول تبدیل واحدمونه. و اما روش دوممون استفاده از جدول تناسبه. میدونید که 1 کیلومتر چقدر؟ 1000 متره. حالا 1.5 کیلومتر چند متر میشه؟ شما عملیات طرف وسطین رو تو فصل اول یاد گرفتین. پس اینجا میتونید مستقیم یا از خودش استفاده کنید. بگید 1 کیلومتر ضرب در 1000 شده، پس 1.5 هم ضرب در 1000 میکنید. یا اینکه میان 1.5 رو ضرب در 1000 میکنید، تقسیم بر 1 میکنید، عدد اینجا به دست میاد که عددش میشه 1500. قسمت بعد میگیم 1 متر
چند دسیمتره؟ 10 دسیمتره. حالا 35 دسیمتر برعکسش چند متر میشه؟ باز میتونید از طرف وسطین استفاده کنید. بگید 1 ضرب در 35 تقسیم بر 10 میکنید تا به دست بیاد چقدر؟ جوابش میشه 3.5. قسمت بعد 1 دسیمتر 100 میلیمتره. پس 12 دسیمتر میشه 1200 میلیمتر. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید واقع بشه. خدا نگهدار.